سلام مجدد به همه کاربران عزیز وبسایت توسینسو. قسمت 95 دوره نتورک پلاس و به روزرسانی به نسخه 8 ما راجع به استانداردهای سل فون یا سلولار فونز میخوایم صحبت بکنیم، یا حالا فارسی شدهش میشه استانداردهای تلفن سلولی. در حد اینه که کلمات رو، واژه ها رو بشناسید. قرار نیست شما واردش بشید، قرار نیست شما پیکربندیش بکنید، قرار نیست شما درگیرش بشید. فقط در حد این که بدونید کافیه و خیلی از این موارد رو طی صحبت‌های روزمره‌تون باهاش مواجه شدید و یک ویدیو کوتاه و خلاصه هستش. خب ببینید، اولین شبکه‌های موبایلی که در واقع به صورت عمومی مورد استفاده قرار گرفتن دکل‌هایی دارن که همچنان همون ساختار دکل‌ها وجود داره. ما بهشون میگیم دکل‌های BTS، مثلا مخابرات، ایرانسل، همراه اول، رایتر برای خودشون دکل‌هایی دارن که حالا اسمشو بعضیا میذارن BTS، چیزای دیگه. یه محدوده خاصی رو پوشش میده از نظر فرکانسی که داره توی تجهیزات وایرلس. اون محدوده رو اصطلاحاً بهش میگن یک سلول یا سل. این سل ها وقتی به هم متصل میشن تشکیل یک شبکه رو میدن. به خاطر همینه ببینید سلول 1، سلول 2، سلول 3، 4، 5 به همین ترتیب پوشش مخابراتی یا پوشش تلفن همراه میدن. تلفن های همراه نسل اول صرفاً برای انتقال در واقع ماهیتشون انتقال صدا بوده، هیچ دیتایی رو مد نظر نداشتن. به خاطر همین ما راجبش صحبت نمی کنیم، چون ما راجب دیتا و اطلاعات میخوایم صحبت کنیم. در واقع اولین تلفن هایی که در دستگاه های موبایل استانداردهای سلولار اومدن معرفی شدن که ما همون موقع بهشون میگفتیم سل فون، یعنی تلفن سلولی. هنوز هم خیلی از دوستان هستن که با عنوان سل فون میشناسن اینها رو. اولین دستگاه موبایلی که اومدن و استفاده می شدن در واقع تو ایران میتونیم بگیم نسل‌های دومی که اومدن و دیتا داشتن خیلی کم با ماهیت انتقال دیتا مواجه بودن. یعنی هنوز از اصطلاحاً میگن تو اولین ساختارهای انتقال داده سیرکویت سویچینگ یا در واقع سویچینگ مدار بود، همچنان از اون استفاده کنیم. هنوز مفهوم به نام پکت سویچینگ یا سویچینگ بسته وجود نداشت که راجع به این مفاهیم قبلا تو نتورک پلاس صحبت کردیم. اینا بر اساس در واقع کندترین حالت ممکن رو از سرعت برای دیتا داشتن و شبکه‌های نسل دوم بودن که ما معرفی کردیم. اون موقع ما اینها رو به عنوان شبکه‌های GSM میشناختیم که مخفف Global System for Mobile Communications هست. پس GSM که شنیدید در واقع ما داریم در اولین GSM ها نسل دوم دیتا بودن. در حد همین بدونید که 2G GSM و تکنولوژی بعد از اون اومدش تکنولوژی CDMA بود. CDMA درسته که در نسل سوم هم مورد استفاده قرار میگیره، در نسل چهارم هم پایه و اساسش مورد استفاده قرار میگیره مثل GSM، چون ببین پایه و اساس همه تکنولوژی های موبایل سلولی یا در واقع شبکه های موبایل یکسان هستش، فقط بروز رسانی های انجام میشه داخلشون. یه مقدار پیشرفته تر شد و در واقع با استفاده از دستورات ما میتونستیم نوع دیتامون رو مشخص کنیم. یکی از نکاتی که نقاط ضعف این سرویس که همون برای سالها پیشه، این برای شاید 20 سال 25 سال پیشه این تکنولوژی که داریم راجعش صحبت میکنیم، انتقال دیتا روی موبایل ها، سرعت بسیار افتضاح و پایین بود و در این حال هدف اصلی حتی انتقال دیتا نبود. شاید تو چند تا از این فیلم‌های خیلی قدیمی دیده باشید. توی ترمیناتور مثلا بعضیشون یه گوشی داشت که به سختی به اینترنت وصل میشد. همون زمانش مثل مودم‌های آنالوگی ما داشتیم، جیغ جیغ صدا میداد تا وصل بشه. فکر کنید همچین چیزی رو آوردن رو دستگاه موبایل و از نظر دیتا اولین نسل 2G بود و افتضاح ترین حالت سرعت. بعد از اون نسل‌های GSM اومدن. ما در واقع تکنولوژی GSM رو باز بکنیم. اولین شبکه موبایلی که به سمت انتقال دیتا و IP رفت و پکت سویچینگ رو وارد خودش کرد در واقع GSM بود. 90% بازار اون موقع بیشتر تو اروپا استفاده میشد، بعد کل دنیا تصمیم گرفتن که از این سیستم استفاده کنن. یکی از در واقع قابلیت‌های این بودش که در واقع پشتیبانی از سیم کارت بود. سیم کارت ها به صورت اولیه با اون شکلی ما امروز میشیم در اولین در واقع مراحل خودشون تو شبکه‌های GSM معرفی شدن. توی آمریکا با شرکت AT&T وارد بازار شد. در همین حد بدون کافیه که GSM چی هست نمیخواد وارد تکنولوژیش بشیم. منم در همین حد میدونم، نیازی هم نیست به عنوان یک کارشناس شبکه زیرو همشو بدونید. در حد اینکه تعریف نسل‌های مختلف موبایل رو بدونید کفایت میکنه. اولین تکنولوژی بود که به صورت مالتی پلکسینگ کار میکرد. قبلا توی تکنولوژی قدیم که 2G بودش نسل 2
در واقع همزمانی انتقال دیتا نداشتیم، باید یک نفر قطع میکرد تا نفر دوم میتونست از دیتای موبایل توی منطقه استفاده کنه. ولی با معرفی مالتی پلکسینگ توی جی اس ام همزمان هر لحظه میتونست کسی استفاده بکنه. این دستگاه های موبایلی که میبینید در واقع همون سلفون ها یا نسل دوم هستن که استفاده میشدن. شما خاطرتون نیست، شاید خیلی از دوستان سنشون نرسه که ما برای به دست آوردن یه سیم کارت باید ثبت نام میکردیم. یه کالای بسیار لوکس بود و اینها رو انقدر دیگه با کلاس محسوب میشدن، دوستان میبندن به کمرشون یه دونه از این سلفون ها و یکی از افتخاراتشون بود که با یه دونه از اینا عکس دارن، اون زمان که مثلا کسی موبایل نداشت. در این حد کالای لوکسی محسوب میشد. اما تکنولوژی بعدی CDMA هستش که در واقع اولین باری بود که شبکه دیتا همزمان، یعنی به سمت مالتیپلکسینگ رفتیم و همزمان قابل استفاده بود، همزمان چند نفر میتونستن ازش استفاده بکنن. من به چیزی شبیه به نت رو داشت. سیستم نت چجوریه دقت کردید؟ من درخواستم برای روی یه پورتی میفرستادم، اون از روی اون پورت برمیگشتش به من، در واقع درخواستم رو پاسخ میداد، همزمان این نفر میتونستن از یک آدرس استفاده بکنن. این CDMA هم به این شکل ارائه شد. اسمش هم کد دیویژن، یعنی در واقع هر کس به ازای هر درخواستی که داشتش یه کدی تعریف میکرد و میفرستاد و دیتاش رو میگرفت. اولین بارم شرکت وریزون اومدیم. در حد اینکه تعریف رو بدونید کافیه، هیچ کس راجع به اینها از شما سوالی به عنوان کارشناس شبکه نمیپرسه. ولی گفتیم آقا وقتی داره میگه بروزرسانی بروزه. این مثلا یک تکنولوژی بود که CDMA، گوشی های هوشمندی که حالا نمیتونم بگم این اسمارت فون نبود، این یک گوشی بود که اون زمان خیلی باب بود و جزو گوشی های لوکس محسوب میشد. ما 6620 نوکیا، ما حالا الان شاید بهش بگیم کتلت، ولی یه زمانی واقعا این برای خودش شاهکاری توی گوشی ها بوده. هر کس یه گوشی داشت که دوربین داشت، یعنی دیگه اوج لوکس بودن بودش. CDMA. اما نسل بعدی که نسل 3G هستش و همچنان داریم استفاده میکنیم، ما در واقع همون نسل انقلابی بود که توی حوزه اینترنت اومد توی ایران و باعث شد تحول تو سرویس های موبایل دیتا ایجاد بشه. ما یه زمانی اسمارت فون داشتیم توی ایران، خب تا سال 91 فکر میکنم این اتفاق افتاده بود، همچنان ما موبایل دیتایی نداشتیم. 3G که اومد تازه فهمیدیم قسمت موبایل دیتای موبایلمون چه کاربردی داره. هرچند این تکنولوژی سال 1998 به دنیا معرفی شده، این امکان رو به ما میده که همزمان صحبت بکنیم، دیتا هم انتقال بدیم، مرورگرمون رو باز بکنیم. در واقع بروزرسانی شده پروژه 2G، این همه بروزرسانی شده پروژه های قبلیشونن، چیز پیچیده نیست. من فقط نکات آزمون میدم اگر تو آزمونتون بیاد. پهنای باندش یه دفعه به صورت انقلابی عجیب و غریب اضافه شد، قابلیت GPS بهشون اضافه شد، قابلیت تلویزیون اضافه شد، قابلیت ویدیو استریمینگ یا در واقع ویدیو کنفرانس اضافه شد، میتونستی آنلاین فیلم ببینی. این همش تو تکنولوژی 3G اومد که رو موبایل قابل دسترس بود و غیره. این نمونه هایی بودش از گوشی هایی که اون موقع حالا تاچ هم خیلی معنی نداشت، حالا نمیدونم گوشی‌های 3G 4G هستن، ولی اون موقع اولین گوشی‌هایی که اومده بودن و 3G رو ساپورت می‌کنن تو ایران بودش. من یه HTC داشتم که یه قلم نوری داشت، با اون قلم نوری میتونستن کار بکنه، همچنان تاچ واقعی نبود گوشی‌ها. اما تکنولوژی بعدی تکنولوژی 4G و LTE. اولا این رو بدونید که LTE یکی از تکنولوژی‌هایی هست که برای نسل چهارم. 3G 4G 2G اسم این G که می‌بینید مخفف جنریشن یا نسل هستش، پس چیز پیچیده نیست. LTE مخفف لانگ ترم اِوولوشن هستش، اصلا مهم نیستش که چه جوری کار میکنه، فقط بدونید که یکی از تکنولوژی های مرتبط با نسل چهارم هستش. اینو فراموش نکنید، اینو من خودم اضافه کردم اینجا حتما برای شما که الزاما وقتی سخت افزارا رو الزاما وقتی یک تکنولوژی بروز میشه سخت افزاراش تغییر نمیکنن، پروتکل ها تغییر میکنن، مکانیزم ارسال تغییر میکنه، قرار نیست حتما کابل ها تغییر بکنن، کابل ها الزاما تغییر نمیکنن، دستگاه هایی که این سمت اون سمت هستن تغییر بروزرسانی میکنن، بعضا نرم افزاراشون بروزرسانی میشه و یک تکنولوژی جدیدتر رو اضافه میکنه. خب یه جورایی بروزرسانی شده و بهبود یافته تکنولوژی های GSM CDMA بود که تشکیل شد و نسل چهارم به وجود اومد. یه نکته رو دوستان اگر دقت کنید، ما همچنان وقتی میریم مثلا یک نقطه صفر مرزی ایران و آذربایجان، من چون اهل ماهیگیری هستم خیلی میرم رودخانه ارس، میری لب مرز میبینی گوشیت توی شهر 4G میزد، خب LTE یا 4G میزد، میری لب مرز مثلا میاد میشه ای مخفف اچ هست، یعنی یه نسل قبل‌تر. یه جا میری مثلا میشه 3G، یعنی نسل سوم هست، یه جا 2G. یعنی چی؟ یعنی که آقا ما دیوایس هامون، تجهیزاتمون از نسل های قدیمی دیتا همچنان پشتیبانی میکنند. خب
پس نسل ها داره به روز رسانی میشه، از نسل قدیمی خودش پشتیبانی میکنند. کما اینکه الان خیلی از جاها تو استان گیلان ما فقط میتونیم از تکنولوژی 2G استفاده کنیم. پس پوشش سراسریش الزاما در واقع همه جا نیست، بگیم با یک تخت افزار مثلا کل سرویس های ما بیاد روی 4G یا 3G. اینو در نظر داشته باشید. اج ممکن رو گوشیتون دیده باشید ای میشه. اج هم در واقع یک تکنولوژی برای انتقال دیتا روی بستر GSM هست. به روز رسانی تر شده یه تکنولوژی GSM هستش، Enhanced Data Rates. دیتا ریت یا میزان انتقال دیتا، حجم انتقال دیتاتون رو کمی بالاتر برده. خیلی خیلی شاید شبیه همون مودمای DSL خیلی قدیمی هستش که سرعت مثلا 6K رو به صورت مستمر میداد به ما. یه همچین سرعت فاجعه‌ای داره. اما LTE سرعتش 150 مگابیت بر ثانیه میرسه و LTE یه نسخه پیشرفته تر داره که تا 300 مگابیت بر ثانیه قابلیت انتقال اطلاعات داره. حالا یه بنده خدایی اینو برای من فرستاد، منم گفتم از این بهتره استفاده. سرعت نگیم، بگیم دانلود ریت یا در واقع ریت، حالا نمیدونم چی میشه، نرخ دانلود استفاده میکنه. انواع مودمایی هست که تو بازار میبینید. برای شرکت ایرانسل هستش، شبکه 3G نسل 3 رو ساپورت میکنه، نسل 4 رو ساپورت میکنه و به این شکل. همین در حد کلمات بدونید کافیه. من خودم هم خیلی علاقه ندارم وارد عمق این مطالب بشم، چون من کاری نیستم برای راه اندازی اینها. همین که دید داشته باشید 2G 3G 4G، پس نسل پنجم میشه این دیگه، 5G میشه دیگه. درست شد. اولین بار توی جهان سال 2020 گستردگی پیدا کرد. سرعت وحشتناکی نسبت به تکنولوژی قبلی داره و سرعت 10 گیگابیت بر ثانیه رو میتونه پشتیبانی بده. اما سرعت‌های معمولیش که قابل استفاده هستن و توی بعضی از کشورها تازه اومده 100 تا 900 مگابیت بر ثانیه هستش. خب با توجه به گستردگی اینترنت اشیا یا IoT برای این بستر ارائه شده. جالب بدونید که نسل ششم هم در حال طراحی هست. نمیدونم برای چه کارایی هنوز، ولی در حال کارایی، در واقع در حال طراحی هست توسط شرکت بزرگ دنیا. خب 5G یک تکنولوژی بسیار پیشرفته هستش با محوریت اینترنت اشیا، کلاود کامپیوتینگ داره و برای انتقال داده با حجم بسیار عظیم استفاده میشه به صورت ویژه برای اینترنت اشیا. ما خیلی فاصله داریم از این تکنولوژی ها و همونطوری که میبینید اولین بار در سال 2020 این تکنولوژی معرفی شده. همین که نسل ها رو بدونید کفایت میکنه. قرار نیست زیاد درگیر پیچیدگیاش بشید، قرار نیست شما راه اندازی بکنید. چرا؟ چون هموطنان عزیزمون در برخی جاهای ایران هنوز تکنولوژی نیامده، خوشبختانه تونستن تکنولوژی 5G رو بومی کنن. یعنی انقدر ما خوبیم که در کمتر از یک سال از معرفی شدن یه تکنولوژی در دنیا ما بومی سازیش کردیم، داریم صادرش میکنیم. ایشالله که به همین شکل هست. من با گذاشتن یک کلیپ چند ثانیه این ویدیو رو تمام میکنم. سوال خاصی بود میتونیم بیایم توی پشتیبانی کامنت با هم بحث بکنیم، ولی ارزش این در واقع قسمت در همین حد کفایت میکنه. یعنی در واقع مطالبش در همین حد دید داشته باشید کفایت میکنه. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار. میگم بلند بو ان میاد.